داستان به وجود اومدن پو و نامگذاری اون شاید جالبترین موضوع راجع به اون باشه. در زمان جنگ جهانی اول صدفاً هری کولبورن یک توله خرس ماده سیاه که مادرش توسط یک شکارچی کشته شده بود رو از اون شکارچی خریداری میکنه و اسم اون رو به یاد شهر خودش وینیپگ نامگذاری میکنه که به اختصار وینی صداش میزد. کولبورن در سال 1919 وینی رو به باغ وحش لندن سپرد و تا سال 1943 که وینی زنده بود تونست علاقمندان و طرفداران زیادی برای خودش پیدا کنه. یکی از اون علاقمندان کریستوفر رابین پسر کوچیک نویسنده داستان‌های کودکان یعنی آلن الکساندر میلن بود. در نهایت میلن با الهام از این موجود تونست اسم خرس عروسکی خودشو وینی د پو نامگذاری کنه و 4 کتاب مورد توجه راجع به اون بنویسه. بعد از اون شرکت دیزنی به داستان پو علاقه‌مند شد و این علاقه باعث به وجود اومدن اولین فیلم پویانمایی بلند پو در سال 1977 شد. بر اساس اعلام دیزنی در سال 96 پو از نگاه طرفداران محبوب ترین شخصیت انیمیشن های دیزنی، حتی بالاتر از میکی ماوس.